Hey guys, how are you doing? Hope you are doing great and welcome back to another session of 504 absolutely essential words in English. Today we're gonna study lesson 17. سلام به همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. به درس دیگه از مجموعه درس‌های 504 واژه کاملا ضروری در زبان انگلیسی با من سحر از مجموعه درس‌های Learn and Enjoy خوش اومدید. امروز می‌خوایم با هم درس 17 رو مرور کنیم. پس حتما تا آخر این درس با من همراه باشید. و اما اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از آخرین ویدیوهای ما به محض آپلود شدن مطلع بشید. So, let's get started. Lesson 17, word number 1. Appeal. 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 The stress is on P. Means attraction, interest, to urge. خب معنی appeal, attraction یعنی جذابیت، interest یعنی علاقمندی، urge به معنی خواهش کردن هست. پس هم معنی جذابیت داره هم معنی خواهش کردن. Example A. Anything George could get at wholesale price had a great appeal for him. یعنی هر چیزی که جورج میتونست به قیمت عمده فروشی بخره براش جذابیت زیادی داشت. Example B. My boss always appeals to his employees to work swiftly and neatly. خب employees رو که قبلا داشتیم به معنی کارمندان. کلمه swift به معنی تند و تیز سریع هست. swiftly هم یعنی به سرعت. neatly یعنی به طور مرتب، هم مرتب میتونیم معنیش کنیم. یعنی رئیس هم همیشه از کارمندانش خواهش میکرد که با سرعت و مرتب کار کنن، یا میتونیم بگیم سریع و مرتب کار کنن. Example C. I found her clothing designs to be enormously appealing. خب enormous به معنی بزرگ و عظیم بود. enormously رو ما میتونیم شدیداً یا زیاد معنیش کنیم. یعنی من طرح‌های لباس اون رو شدیداً جذاب یافتم. این یافتن معنی پیدا کردن نیست. یعنی به نظر من طرح‌های لباسش خیلی جذاب بود. Word number 2. Addict. Addict. Addict means one who cannot break away from a habit or practice. یعنی کسی که نمیتونه از عادتی یا از انجام عملی دوری کنه، اجتناب کنه. پس یعنی عادت داره که اونو انجام بده، همون معتاد میشه. معتاد کسی که عادت به چیزی داره. Example A. Because he was a heroin addict, it was essential for Carlos to get the drug each day. خب فاعل جملمون کارلوس هست. میگیم چون کارلوس معتاد به هروئین بود، لازم بود یا نیاز داشت که هر روز دارو مصرف کنه یا هر روز مواد مصرف کنه. این دراگ رو ما هم میتونیم دارو معنی کنیم، هم میتونیم مواد مخدر معنی کنیم. Example B. Marcia became flabby because she was addicted to ice cream sodas. خب اینجا فلابی رو قبلا داشتیم به معنی ناتوان، بیحال. مارسیا هم اسم خانم هست چون در جمله بعدی که ادامه این جمله است بعد از because میبینیم گفته because she was. اینجا رفرنس she همون مارسیا است. پس میفهمیم که مارسیا خانم هست. خب یعنی از اون جایی که یا برای این که مارسیا معتاد به لیموناد بستنی بود، بیحال شده بود یا ضعیف شده بود، ناتوان شده بود. Example C. Those who take aspirins and other painkillers regularly should realize that they may become drug addicts too. خب قابل توجهیه افرادی که خیلی دارو مصرف میکنن بدون تجویز پزشک. میگه آنهایی که those به افراد برمیگرده، یعنی آن افرادی که
به طور مرتب regularly داریم، یعنی به طور منظم. اینجا میتونیم بگیم مرتباً یا به طور مرتب یا دائما. افرادی که مرتباً آسپرین و سایر مسکن‌ها رو مصرف میکنند باید بدانند. realize یعنی باید تشخیص دهند. اینجا میتونیم دانستن هم بگیم. باید بدونن که ممکن هست آنها هم معتاد به دارو شوند. Word number 3. Wary. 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 خب در مورد این کلمه دقت کنید. نکته‌ای که داریم، این کلمه با W هست. حواستون باشه موقع تلفظش به هیچ وجه دندانهاتون لب‌ها رو لمس نمی‌کنه، دهان گرد میشه. Wary یعنی W رو درست تلفظ کنید. چرا؟ چون اگر به شکل very تلفظ کنید، ما یک فعل داریم vary means to change، یعنی تغییر دادن، متفاوت کردن، که کاملا دو تا کلمه مجزا و بی ربطن نسبت به هم دیگه. Wary on one's guard against danger or trickery، یعنی کسی که نسبت به خطر یا فریب مراقب هست، محتاط هست. یا معنی دومش رو که قبلا هم داشتیم دارید میبینید، cautious. cautious به معنی محتاط، پس wary به معنی مراقب یا محتاط به کار میره. Example A. Marilyn's mother told her to be wary of strangers. مادر ماریلین به او گفت که مراقب غریبه ها باشد. strangers به معنی غریبه ها. Example B. After Orlando had been the victim of a cheat, he was wary of those who said they wanted to help him. خب فاعل جمله اورلاندو هست. کلمه victim رو داریم. victim به معنی قربانی و cheat رو میبینید. cheat هم تقلب کردن معنی میده و هم خیانت کردن. هر دو تا معنی هم در این جمله میتونه که در واقع صدق کنه و درست معنی بشه. بعد از اینکه اورلاندو قربانی خیانت یا قربانی فریب شد، نسبت به هر کسی که به او پیشنهاد کمک میکرد محتاط بود یا مراقب بود. Example C. Living in a polluted city makes you wary of the air you breathe. زندگی کردن در یک شهر آلوده باعث میشه که شما نسبت به هوایی که تنفس میکنید محتاط باشید. و اینجا کلمه breathe رو میبینید، اولا آخرش ای داره، دومی که فعل هست breathe میخوریمش. خب کلمه سوم رو با هم دیدیم، بریم سراغ کلمه 4. Word number 4. Aware. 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 دقت کنید که ما W-A-R-E رو where میخونیم. aware نخونید، صدای یه وجود نداره در این کلمه. aware means knowing or realizing. به معنی آگاه یا مطلع میتونیم به کار ببریم این کلمه رو. Example A. Donna was aware of her tendency to exaggerate. خب tendency رو در درس‌های گذشته داشتیم، به معنی تمایل داشتن، گرایش داشتن، مایل بودن، و exaggerate به معنی اغراق یا مبالغه کردن. یعنی دانا به تمایلش به مبالغه کردن آگاه بود. Example B. It was some time before the police became aware of the brawl that was taking place on the street. خب it was some time. دقت کنید some time مجزا جدا نوشته شده. با sometimes که یک کلمه هست و اس هم داره فرق میکنه. کلمه sometimes به معنی گاهی اوقات هست، اما sometime یعنی زمانی، زمان کوتاهی. It was some time یعنی یک زمانی طول کشید، زمان کوتاهی طول کشید قبل از اینکه پلیس از دعوایی که در خیابان در حال رخ دادن بود آگاه شود. was taking place. take place به معنی occur یا happen یعنی اتفاق افتادن و اینجا past continuous هست، پس دعوایی که در حال اتفاق افتادن بود آگاه شود. Example C.
One way to gain knowledge is to be aware of everything around you. خب gain به معنی به دست آوردن، کسب کردن. knowledge رو هم که میبینید در درس‌های گذشته داشتیم به معنی دانش. یعنی یکی از راه‌های کسب دانش این است که از همه چیز در اطراف خود آگاه باشید. Next word is misfortune. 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 The stress is on F on the second syllable. Means bad luck. خب misfortune به معنی بدشانسی هست. مثال ها رو با هم ببینیم. It was my misfortune that our car wasn't thoroughly checked before the trip through the desert. یعنی از بدشانسی من بود که ماشینمون کاملا چک نشده بود قبل از سفرمون به صحرا. خب و اینجا کلمه thoroughly رو میبینید به معنی کاملا، به طور کامل که ما کاملا معنیش کردیم. Example B. Being bitten by the vicious dog was quite a misfortune for Tommy. Being bitten by the vicious dog was quite a misfortune for Tommy. خب این جمله مجهول هست. اگر بخوایم کلمه به کلمه پیش بریم باید بگیم گاز گرفته شدن توسط سگ وحشی از بدشانسی تامی بود. حالا بهتر ما جمله رو در زبان فارسی معلوم معنی کنیم و بگیم تامی بدشانس بود یا این از بدشانسی تامی بود که سگ وحشی او رو گاز گرفت. جمله کاملا به شکل معلوم اینجا معنی شد. Example C. I had the misfortune of working for a greedy man. یعنی بدشانسی من بود یا من بدشانسی آوردم که برای یک فرد حریص، برای یک آدم حریص کار میکردم. greedy به معنی حریص هست و اینجا greedy من میتونیم بگیم برای مرد حریص کار میکردم یا اینکه من رو به عنوان کلی در نظر بگیریم و منظورمون شخص باشه. برای یک فرد، یک آدم حریص کار میکردم میتونیم ترجمهش کنیم. Word number 6. Avoid. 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 The stress is on the second syllable on V sound, on V sound. Keep away from or keep out of the way. به معنی دوری کردن از چیزی یا چیزی رو دور نگه داشتن یا اجتناب کردن. پس avoid به معنی پرهیز کردن، اجتناب کردن یا دوری کردن ترجمه میشه. Example A. If you are fortunate, you can avoid people who are trying to deceive you. خب fortunate رو قبلا داشتیم یعنی خوش شانس. deceive به معنی فریب دادن. میگه اگر شما خوش شانس باشید میتونید از افرادی که سعی در فریب دادن شما میکنند دوری کنید. Example B. There was no way to avoid noticing her beautiful green eyes. یعنی هیچ راهی نبود که اجتناب کنیم. حالا میتونیم اینو اینجوری معنی کنیم که به هیچ وجه نمیتوانستیم از توجه به چشمهای سبز زیبای او اجتناب کنیم. Example C. Avoid getting into a brawl if you can. brawl به معنی دعوا و جدال و کشمکش بود. یعنی اگر میتونی از وارد شدن به هر دعوا و کشمکشی دوری کن. بریم سراغ کلمه هفتم. Word number 7. Wretched. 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 همونطور که در phonetic transcription دارید میبینید تو فونتیکمون کلمه با چی شروع شده؟ با صدای ر. پس WR وقتی داشتیم ما W رو تلفظ نمی کنیم و ر رو میخونیم. wretched. wretched. و ایدی آخر رو هم برخلاف فعلهای با قاعده که در حالت گذشته ایدی میگیرن و صدای ت داره بعد از حرف چه، بعدن خواهیم خوند این رو. wretched اینجا ما ایدی رو اد میخونیم چون این کلمه یک صفت هست. means very unsatisfactory.
satisfactory یعنی خوشایند، unsatisfactory یعنی ناخوشایند و wretched یعنی خیلی ناخوشایند. or miserable یعنی اسفبار، اسفناک. Example A: I feel wretched after a night when I've scarcely slept. خب scarce میشد به ندرت، خیلی کم، انقدری که نزدیک تقریبا never یا هیچ بود. میتونیم بگیم که بعد از یک شب که تقریبا در آن نخوابیدم احساس خیلی بدی داشتم یا احساس خیلی بدی میکنم. بعد از داشتن شبی که در آن تقریبا نخوابیدم احساس خیلی بدی دارم. Example B: There was unanimous agreement that we had seen a wretched movie. خب کلمه unanimous به معنی همرأی و که از افرادی که اتفاق نظر با هم دارن. agreement یعنی توافق، یعنی همه ما موافق بودیم که فیلم خیلی بدی رو دیدیم. Example C: Toby had wretched luck at the gambling tables. خب gamble یعنی قمار. Gambling tables میزهای قمار. توبی شانس خیلی بدی در سر میزهای قمار داشت. Next word is keg. Keg means small barrel usually holding less than 10 gallons. خب کلمه keg به معنی بشکه کوچیک به کار میره. بشکه کوچیکی که معمولا حالا بشکه‌ای که برای مشروبات الکلی خصوصا آبجو به کار میره و ظرفیتشون کمتر از 10 گالن هست رو بهشون میگن keg، اما میتونه معنی جعبه هم داشته باشه. Example A: The corner saloon uses numerous kegs of beer on a Saturday night. خب یعنی حالا سالن کناری تعداد زیادی بشکه آبجو در شب‌های شنبه مصرف می‌کند. یا بشکه‌های آبجوی زیادی رو شنبه شب‌ها مصرف می‌کند. هر دو جور میتونیم ترجمه کنیم. Example B: Get a keg of nails, the carpenter shouted at me. خب carpenter به معنی نجار هست و اینجا نیل هم که میخ هست. اول میتونیم بخش دوم جمله‌مون رو یعنی the carpenter shouted at me رو ما توی ترجمه هم بگیم که نجار سر من فریاد کشید یک جعبه میخ بیار. یک جعبه میخ بیار. Example C: It is obvious to me that the situation is filled with peril. A real powder keg if I ever saw one. خب it is obvious to me یعنی برام بدیهیه، واضح، آشکاره that the situation is filled with peril که در موقعیت پر از خطری هستیم، در موقعیت بسیار خطرناکی هستیم. A real powder keg. خب powder اینجا پودر منظور باروت هست، یک بشکه باروت واقعی if I ever saw one که تا حالا دیدم یا که میتونستم تا الان ببینم، یا اینجوری میتونیم بگیم که یک بشکه باروت واقعی که تا الان نظیر اون رو ندیدم. یک بار دیگه براتون میگم، برای من بدیهیه که این موقعیت مملو از خطرات زیادی است، مثل یک بشکه باروت واقعی که تا کنون نظیرش رو ندیدم. و در این جمله ما عبارت filled with رو داریم. fill به معنی پر کردن. To be filled with something یعنی پر از حالا یه چیزی. Word number 9. Nourish. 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 The stress is at the beginning, means make or keep alive and well with food. یعنی زنده کردن یا زنده نگه داشتن یا خوب کردن با غذا. یا کلمه feed رو داریم به معنی تغذیه کردن یا develop an attitude. در واقع یعنی یک رفتاری رو بهبود بخشیدن، یک عادتی رو بهبود بخشیدن. در کل میتونیم nourish رو به معنی تغذیه کردن بگیم و اگر به عنوان صفت مثل صفت nourishing به کار بره میتونیم مغذی هم معنیش کنیم. گاهی در معنای تقویت کردن هم به کار میره. Example A:
A diet of nourishing food is served to every hospital patient. یعنی برای هر یک از بیماران بیمارستان یک رژیم غذایی مغذی در نظر گرفته میشه یا به هر یک از بیماران بیمارستان یک رژیم غذایی مغذی داده میشه. Example B. It was easy to detect that the skinny boy was not well nourished. خب it was easy to detect یعنی فهمیدنش آسون بود که تشخیص بدیم که ببینیم that the skinny boy که پسر لاغر به خوبی تغذیه نمیشد. میتونیم جمله رو اینطور هم بگیم تشخیص این که آن پسر لاغر خوب تغذیه نشده بود یا خوب تغذیه نمیشد آسان بود. And the third example of word number 9. After the operation, our doctor plans to nourish my mother with vitamins and good food. خب کلمه ویتامین یا ویتامین هر دو تاش درست هست، هر دو تلفظ به معنی ویتامین ها. اپریشن به معنی عمل جراحی. بعد از جراحی پزشکمان قصد داشت مادرم را با ویتامین ها و غذای خوب، خب اینجا نمیتونیم بگیم تغذیه کنه چون پزشک کسی رو تغذیه نمیکنه. اینجا میتونیم از معنی تقویت کردن استفاده کنیم. پس از عمل جراحی پزشکمان قصد داشت مادرم را با ویتامین ها و غذای خوب تقویت کند. بریم سراغ کلمه شماره 10. Word number 10. Harsh. Harsh. Harsh means rough to the touch, taste, eye or ear or sharp. خب rough R-O-U-G-H O-U-G-H رو به شکل ف میخونیم rough به معنی زمخت یا خشن، یعنی چیزی که برای لامسه یا چشایی یا گوش یا چشم ما زمخت خشنه، خیلی خوشایند نیست. و شارپ به معنی تیز یا تند هم به کار میره. میتونیم هارش رو در بعضی از جملات به عنوان خشن معنی کنیم. بریم با هم مثال ها رو ببینیم. The law is harsh on people who go around menacing others. خب menace رو قبلا داشتیم به معنی تهدید کردن بود، یعنی قانون برای افرادی که پرسه میزنند و دیگران را تهدید میکنند خشن است یا سختگیر است. اینجا هارش رو به عنوان خشن یا سختگیر معنی کردیم. Example B. Looking at his cigarette, Phil realized it was absurd to inhale such harsh smoke. خب inhale به معنی دم هست، یعنی هوا رو میکشیم به داخل ریه هامون یا همون استنشاق میکنیم. absurd رو هم که قبلا داشتیم به معنی احمقانه یا مسخره. فاعل جملمون فیل هست. خب میگیم فیل در حالی که به سیگارش نگاه میکرد احساس کرد که استنشاق چنین دود تندی واقعا احمقانه است. Example C. Hazel altered her tone of voice from a harsh one to a soft tone. خب هیزل اسم دختری هست. از کجا فهمیدیم دختره؟ چون در ادامه داریم altered her tone. her به شی برمیگرده. خب هیزل لحن صدای خود را یا لحن صداش رو از یک لحن خشن به لحنی نرم و آرام تغییر داد. Word number 11. Quantity. Quantity. Quantity, which means the amount of something. Quantity به معنی مقدار یا کمیت هست در مقابل quality که کیفیت هست. Example A. I never neglect to carry a small quantity of money with me. خب neglect به معنی بی‌توجهی کردن یا فراموش کردن هم میتونیم معنی کنیم. یعنی من هرگز داشتن مقدار کمی پول با خودم رو یا همراه خودم رو فراموش نمی کنم، یا من هرگز به داشتن مقداری پول همراه خودم بی‌توجهی نمی کنم.
Example B. Who believes that quantity is better than quality? چه کسی معتقده که کمیت بهتر از کیفیته؟ Example C. A large quantity of meat is always stored in our freezer. یعنی در فریزر ما همیشه مقدار زیادی گوشت ذخیره شده است. And word number 12. Opt. خب همونطور که میبینید حرف او رو با صدای آ 2 نقطه آی کشیده هست. Opt. و معمولا فعل opt با حرف اضافه یا preposition for به کار میره. Opt for something. Opt for or opt means choose or favor or select. یعنی برگزیدن، انتخاب کردن یا پسندیدن. Example A. If you give me an ice cream choice, I'll opt for chocolate. خب میبینید در این مثال opt for به کار رفت همراه با for. یعنی اگر به من انتخاب بستنی رو بدید یا اگر انتخاب بستنی رو به من بسپارید، من شکلاتی رو انتخاب خواهم کرد. Example B. Our cheerleaders plan to opt for new sweaters. خب cheerleaders به معنی تشویق کننده هاست یا در واقع سرگروه های کسایی که تشویق میکنن تو مسابقاتی مثل بیسبال، بسکتبال، فوتبال و حالا یه سری چی میگن از این چیزای زرقی برقی دستشونو و مردم رو به هیجان میارن. خب حالا ما اینجا سرگروه معنی میکنیم. چیرلیدرهای ما یا سرگروه های ما قصد دارن پلیورهای جدید انتخاب کنند. Opt for new sweaters. And the last example. On Friday, 3 of my buddies will opt to go into the Navy. خب در این مثال opt دیگه با for به کار نرفته. 2 کلمه داریم که باید بدونیم. کلمه body با یو نوشته شده به معنی رفیق، دوست و نیوی به معنی نیروی دریایی هست. یعنی در روز جمعه 3 از رفقای من قصد دارند به نیروی دریایی ملحق شوند. این هم از 12 کلمه امروز. بریم با هم به قسمت words in use. The title of today's reading is A Cup of Coffee. The drink with the most appeal for American is still coffee. But coffee addicts had better be wary of the instant forms. Greedy for customers and confident they won't lose them, companies will put their product in any instant form, liquid, powder, chips. And the coffee drinker, aware of his misfortune, finds it hard to avoid some of the more wretched instant products. The harsh fact is that an enormous quantity of instant coffee is being sold, no doubt, to nourish the popular demand for convenience. A keg of real coffee may become a museum piece as more and more people opt for instant coffee. خب این هم متن امروزمون در مورد تقاضای زیاد مردم برای قهوه ها، خصوصا از نوع قهوه فوری که خیلی باید مراقبش باشیم. و در بخش آخر برنامه امروز هم مطابق معمول یک تعدادی جمله دارید که باید اونها رو با کلماتی که امروز یاد گرفتید کامل کنید. خب دوستان، درس 17 هم به پایان رسید. امیدوارم از درس استفاده لازم رو کرده باشید. فراموش نکنید حتما تمرین‌های درس رو حل کنید و پاسخ اونها رو میتونید در ابتدای جلسه آینده ببینید. متن ریدینگ رو هم چند بار گوش کنید و بعد سعی کنید با صدای بلند بخونید که روخوانی و خواندن متنتون هم تقویت بشه. و اما اگر ما رو هنوز در شبکه‌های اجتماعی دیگه دنبال نکردید حتما این کارو بکنید و کانال ما رو به دوستاتون هم معرفی کنید. لایک و کامنت فراموش نشه. Till next session, take good care of you and goodbye.